خبر بد واسه یوتیوبرای ایران. امیدوارم این خبر درست نباشه، ولی اگه درست باشه دیگه یوتیوبم نمیصرفه. فاجعه جدیدی که احتمال داره درآمد یوتیوبرها توی ایران رو صفر یا نزدیک به صفر کنه. میگن گویا یوتیوب طی سالهای اخیر سعی کرده سیستم تشخیص IP، رفتار کاربر، موقعیت دستگاه و الگوی مصرف اینترنت رو خیلی دقیق تر چک کنه، چون اینجوری میفهمه که اگه کسی با VPN وارد میشه دقیقاً بفهمه مال کجاست. حالا این واسه ایرانی‌ها خیلی بده، چون شایعه کردن که احتمالاً به زودی ویوهای ایرانی‌ها شمرده نشه. حالا چرا؟ چون شرکت‌هایی که تبلیغ میدن در واقع به ازای ویو دارن پول پرداخت میکنن و چون ایران در بازار جهانی تحریمه، پس علنا تبلیغ هم واسه شون فایده‌ای نداره. یه جورایی عادلانه است، خصمانه نیست. تنها راهی که یوتیوبرها نجات پیدا کنن اینه که مخاطب هدفشون خارجی‌ها باشن، یا این که اگه توی ایرانن اسپانسر جذب کنن. بدبخت ایرانی، بیچاره ایرانی. به خدا یه وقتا حس میکنم اگه ما رو از نقشه جهان حذف کنن هیچ کس با خبر نمیشه. شما هم همین حسو دارین؟